من حیات و زندگی را از پدر آموختم. آدم و آدمگری را از پدر آموختم. آنقدر فخرم ز مادر، شیر پاکم تازه بود. پاکی و پاکیزگی را از پدر آموختم. ای پدر جان، خاک پایت می شوم. وقتی پیرید من عصایت می شوم. بر همه بود و نبود زندگی، روی حولی کفش پایت می شوم. پدر جان، مادر جان، الها 100 ساله شوید و سلامتی همه ما دعا کنید.